سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای دنیا که دارید منو میبینید حالتون خوب باشه. به یکی دیگه از ویدیوهای خوشمزه کانال من خوش اومد. امروز میخوام یکی از کلوچه های خوشمزه شمال که میدونم خیلیاتون دوستش دارید و حتما یک بارم شده خوردید براتون درست کنم. اگر شما تا الان این کلوچه رو نخوردید یا درست کردید اونجوری که دوست دارید نشده، حتما این ویدیو رو تا آخر نگاه کنید چون قراره راحت ترین روش و اصیل ترین رسیپیش هم باشه. همراه من باشید تا مراحل درست کردنش رو با هم ببینیم. خب دوستان، تو مرحله اول احتیاج به آرد داریم که من اینجا از آرد 3-0 یا همون آرد شیرینی پزی استفاده کردم. شما هم اگه میخواین کلوچه هاتون با کیفیت باشه سعی کنید حتما از آرد شیرینی پزی استفاده کنید که همون آرد 3-0. خب من الان اینجا آرد داخل ظرف ریختم. حتما باید آرد از قبل الک کنیم. مقدار مواد اولیه رو من حتما براتون زیر همین ویدیو داخل دیسکریپشن می نویسم. البته من الان با مقدار مواد بیشتری دارم درست میکنم چون دوست دارم تعداد کلوچه‌ای که درست میکنم بیشتر باشه. خب تو مرحله اول همونطور که گفتم آردمون رو باید الک کنیم که من اینجا با الک کردن آرد شروع میکنم. خب من الان همونطور که دیدید آرد رو الک کردم و اولین چیزی که باید به آرد اضافه کنیم نمکه. من نمک رو اضافه میکنم و بیکینگ پودرم اضافه میکنم و همینطور یه مقدار وانیلم بهش اضافه میکنم. خب اینو خوب هم میزنم که قشنگ مخلوط بشن و الان شکری که داریم هم بهش اضافه میکنیم. با شکرم یه هم میزنم و روغن. راجع به روغنش باید بهتون بگم که حتما باید از 2 نوع روغن استفاده کنیم، از روغن جامد و همینطور از روغن مایع که من اینجا به جای روغن جامد از کره استفاده کردم. کره‌تون باید به دمای محیط رسیده باشه، حتما خیلی هم نباید گرم بشه. خب من الان اول اون مقدار روغن مایعی که دارم اضافه میکنم و همینطور کره رو بهش اضافه میکنم. یه مقدار با لیسک هم میزنیم و بعد بهش آب اضافه کنیم. اینجا میتونم بهتون بگم که شما هم میتونید مثل من از آب استفاده کنید و هم از شیر. من نصفشو از آب و نصفشو از شیر میخوام استفاده کنم. شما از هر کدومی که دوست داشتید میتونید استفاده کنید. فقط حواستون باشه آبو باید خیلی کم کم اضافه کنید. خب یه مقدار که با لیسک هم میزنیم بعدش باید دیگه با دست هم بزنیم. خیلی با احتیاط باید آب بهش اضافه کنیم چون که نباید آبش خیلی زیاد بشه. از این مرحله به بعد من میخوام دیگه با دستکش هم بزنم چون باید اون کره و آرد با نوک انگشتامون خوب ورز بدیم. یه مقدار که خمیرمون منسجم شد اون 2 تا تخم مرغی هم که داشتیم و بهش اضافه میکنیم. ادامه میدم به ورز دادن. البته همونطور که بهتون گفتم از اونجایی که باید شیر و کره و اینا همشون خنک باشه و خیلی گرم نباشه، با ورز دادنمون هم نباید این خمیر رو گرم کنیم که به روغن پس دادن بیفته. همینقدر که نرم و لطیف بشه و یک دست بشه کافیه. ببینید این خمیر خیلی نرم، لطیف و یک دست شده. من الان داخل این ظرف یه مقدار آرد ریختم و میخوام خمیر رو بذارم داخلش. اون روش یه پارچه میکشم و اجازه میدم خمیرمون برای 1 ساعت استراحت کنه. توی این فاصله میریم تا مواد میانی رو آماده کنیم. الان برای درست کردن مواد میانی
من مقدار آردی که داشتیم و الک کردم و به این ظرف اضافه کردم. بهتون نشون بدم. حالا راجع به این آرد چه چیزی بهتون بگم. میتونید آردو یه تفتی بدید، مثلا نه خیلی که رنگش عوض بشه، فقط یه تفت. و اگر مثل من تفتش ندارید هیچ مشکلی نداره، چون زمانی که ما میذاریم داخل فر این آرد دیگه میپزه. الان اینجا آردمون الک کردیم همونطور که گفتم. گردویی هم که داشتیم آسیابش کردیم. گردو نباید خیلی پودر بشه، اونقدرم نباید درشت باشه که زمانی که داریم داخل خمیر میذاریم باعث بشه که خمیرمون ترک برداره. پس به این اندازه کافیه. خب الان من گردو رو بهش اضافه میکنم. گردو و آرد رو با هم مخلوط میکنیم. اینجا من هل دارم که من الان این هل رو تازه آسیاب کردم و بوی عطرش تمام خونه رو برداشته. این هل رو بهش اضافه میکنیم و همینطور دارچین، پودر دارچینی هم که داریم اضافه میکنیم. باز یه هم میزنیم. یه حالت حلوا فرم باید باشه دیگه بر داخلش. اینجا من جوز هندی دارم که مقدار همه مواد رو حتما باز مثل همیشه براتون می نویسم، ولی این جوز هندی رو الان میخوام تو همین مرحله اضافه کنم. این مرحله شکری هم که داشتیم بهش اضافه میکنیم. راجع به شکرم بهتون بگم که میتونید شما به جای شکر از پودر قندم استفاده کنید. یعنی اگه دوست ندارید اون شکر زیر دندونتون حس بشه، از پودر قندم میتونید استفاده کنید. و گلاب رو تو مرحله آخر کم کم بهش اضافه میکنیم. اول این چند تا قاشق روغن بهش اضافه میکنم. و اون مقدار کره کشتی من بهش اضافه میکنم. خب اینم همینطور که یه مقدار با لیستک هم زدیم دیگه دستکش میذاریم و با دستمون باید ورزش بدیم. یکم که گذشت این گلابی که داشتیم و کم کم بهش اضافه میکنیم. الان مواد میانیمونم آماده شد. ببینید یه همچین چیزی باید به دست بیارید. بهتون نشون بدم. یه مقدار از اینو برمیداریم که حالا بعداً باید اینا رو همه رو اندازه بگیریم و به اندازه های مساوی بذاریم کنار، به این شکل که به دست نچسبه. ببینید من اینو میذارم کنار، میرم سراغ خمیر، برمیگردم و بقیه مراحل رو با هم میبینیم. خب الان 1 ساعت گذشته، خمیرمون آماده است. باید این خمیر رو به اندازه های مساوی تقسیم کنیم. خب دوستان من الان خمیره که گرفتم تقریبا هر کدومش 75 گرم شد. اگر شما می‌خواستید بیشتر درست کنید، اون مقداری که من براتون دارم می‌نویسم تو دیسکریپشن، اون مقدار رو 2 برابر کنید. یعنی مثلا 300 گرم آرد رو مثل من بکنید 600 گرم آرد. همینطور مواد میانی رو اندازه‌هاشو مشخص کردم. ببینید همه رو اینجا آماده کردم. اندازه‌های مواد میانی هم 50 گرمیه. تقریبا الان همشون تموم شد. حتما باید فرو تو این مرحله روشن کنید، چون فر باید حرارتش خیلی بالا باشه. روی دمای 190 تا 200 درجه بذارید و از 1 ربع تا 20 دقیقه جلوتر روشن کنید فرتون رو. خب الان من یه مقدار آرد ریختم. خمیر رو به این شکل میذاریم روی تخته کارمون و از وسط شروع میکنیم به باز کردنش. ببینید سعی کنید بغلاشو نازکتر کنید. میتونید با وردنم این کارو بکنید، ولی اصلا احتیاج به وردنه نیستش. ببینید من الان نزدیکم بهتون نشون میدم. یه مقدار کوچیک بازش میکنید. که بازش کردید یه دونه از این مواد میانی که درست کردیم و میذاریم داخلش. اینو میتونید مثل من به این شکل انجام بدید. هم میتونید بگیرید تو دستتون انجام بدید. ببینید به این شکل از هر طرف، مثل اینکه داخل یه بخچه بخواید بذارید بخچش میکنید و حتما تهش رو به این شکل فیکس کنید، محکم بسته بشه. خب
الان میرسیم قسمت مهر زدنش. ببینید شما اگه مثل من از این مهرا دارید که خب کارتون خیلی راحته، بهتون میگم باید چی کار کنیم. ولی اگه از این مهر ندارید، از این ماسوره های قیفی که برای درست کردن خمیر استفاده میکنیم، میتونید با اینا حالت بدید، یعنی شکل بدید بهش، که من یه دونه هم با اینا براتون درست میکنم. ولی الان اولیشو با این مهری که دارم میخوام درست کنم، که اول باید حتما داخل یه ظرفی یه مقدار آرد بریزید. این مهر رو اول داخل آرد کنیم، به این شکل قشنگ بگیره. روی مرکزش میذاریم و 2 دستی فشار میدیم. درست اندازه مهری که داریم باید در بیاد. سعی کنید حتما خوب فشارش بدید. این مهرش روی خمیر بیفته، حتما این کار انجام بدید. خب الان باید مهر رو ازش جدا کنیم. خب الان اینجا برای اینکه این حالتاش خیلی بیشتر بشه، به کمک همون ماسوره یکم دیگه اینا رو من فشار میدم، چون وقتی که تو فرم میپزه اینا یکم حالتش از بین میره. حتما این کار شما انجام بدید. خب الان این آماده است. برش میدارم و میذارم داخل سینی فرم. از نزدیکم بهتون نشون بدم به این شکل. یکی دیگه هم درست میکنم که میخوام تو دستم براتون بگیرمش. ببینید این قسمت رو به این شکل از کنار، ببینید از کنار صاف میکنیم. با قسمت وسطش زیاد کار نداریم، یعنی زیاد به قسمت وسطش فشار نمیاریم. به این شکل یکم که بازش کردیم، یه دونه از این مواد میانی که درست کردیم میذاریم وسطش و بعد به این شکل حالت بخچه میبندیمش. و حتما حواستون باشه که اینا رو خوب به هم دیگه فیکس کنید و سفت فشار بدید. خب الان به این شکل که شد، میذاریم روی همین تخته کارمون. مهر رو میذاریم داخل این آردی که داریم. باید قشنگ وسط این خمیرمون بذاریم، حتما وسط باشه تا شکل کلوچمون خوب در بیاد و همزمان خوبم فشار بدیم. الان به این شکل گذاشتم وسطش و الان میخوام فشارش بدم. ببینید به همین راحتی جدا میشه. به همین ترتیب تمام این کلوچه ها رو آماده میکنیم. خب الان من با یه ماسوره به این شکل اون شکلای روی کلوچه رو یه مقدار دیگه فشار میدم تا حالتش بیشتر بشه، چون وقتی میره داخل فر اون حالتش از بین میره. و یه کار دیگه ای که باید حتما انجام بدیم اینه که به کمک یه چاقو چند تا شیار روی این ایجاد کنید توی اون قسمت. الان از نزدیک بهتون نشون میدم که باید چی کار بکنید. اون کمک میکنه که کلوچه هاتون پف نکنه و این حالتش از دست نره.
یه دونه یا 2 تا زرده تخم مرغ رو قشنگ توی ظرف هم بزنید تا یک دست بشه. میتونید اگه دوست دارید یک هم زعفرون بهش اضافه کنید. من الان زعفرون اضافه نکردم. و بعد روی این کلوچه هامون رو زرده تخم مرغ بمالیم. رو سطح زرده تخم مرغ زدم و به کمک یه چاقو میخوام یه چند تا خط روی این شیارا بندازم. حتما این کار رو بکنید، چون اگه این کار نکنید شانسش خیلی زیاده که کلوچتون داخل فر باد کنه. خب الان به این شکل من میخوام یه مقدار روش از این دونه‌های خشخاش بریزم. دیگه شما به میل خودتون میتونید از کنجد هم استفاده کنید، یا اگه اصلا دوست ندارید اصلا بهش کنجد و دونه خشخاش هم میتونید اضافه نکنید، ولی من یکم میخوام از این دونه خشخاش روش بریزم. فر رو نیم ساعته که روشن کردم، کارمون تموم شد. میذارمش داخل فر توی فر 200 درجه به مدت 20 دقیقه. بریم وقتی آماده شد برمیگردم. خب دوستای عزیزم، اینم از کلوچه های خوشمزه ما. نگم چه عطر و بویی اینجا پر شده. امیدوارم که از این ویدیوی منم خوشتون اومده باشه. این کلوچه های خوشمزه رو درست کنید و تو این روزای پاییزی کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. بی‌صبرانه منتظر نظرات و پیشنهادات قشنگتون هستم. حتما برای من نظرتون رو راجع به این کلوچه ها بنویسید و اگه درست کردید برای من توی اینستاگرام حتما عکساشو بفرستید. چند تا از دوستان این کارو برام کردن، نمیدونید چقدر خوشحال شدم وقتی دیدم عکساتون رو برام توی اینستاگرام فرستادید. این شما هستید که به من این انرژی خوبو میدید تا بتونم به این کارم ادامه بدم. لطفاً اون پایین دکمه هایپو بزنید. این کار کمک میکنه ویدیوم به افراد بیشتری نمایش داده بشه. لایک ها و کامنت های شما به من همیشه کلی انرژی میده. مرسی که تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.